This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. تمرین 33. بشنوید و تکرار کنید. مال من، مال من، مال تو، مال تو، مال او، مال او، مال ما، مال ما، مال شما، مال شما، مال آنها، مال آنها، مال اونا، مال اونا، مال ایشان، مال ایشان، مال ایشون، مال ایشون، مال کی، مال کی، مال کی، مال کی، مال علی. مال علی. این مال من است. این مال من است. این مال منه. این مال منه. آن چای شیرین مال توست. آن چای شیرین مال توست. اون چای شیرین مال توه. اون چای شیرین مال توه. این نان و کره مال اوست. این نان و کره مال اوست. این نون و پنیر مال اونه. این نون و پنیر مال اونه. آن قهوه تلخ مال کیست؟ آن قهوه تلخ مال کیست؟ اون قهوه تلخ مال کیه؟ اون قهوه تلخ مال کیه؟ ماست ترش مال دوست ماست. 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 آن میوه های شیرین مال باغ پدر خانم شماست. آن میوه های شیرین مال باغ پدر خانم شماست. این صندلی های قهوه‌ای مال اتاق آنهاست. این صندلی های قهوه‌ای مال اتاق آنهاست. این صندلی های قهوه‌ای مال اتاق اوناست. این صندلی های قهوه‌ای مال اتاق اوناست.